فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی رسوله الامین و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که در هر کجا که باشید و در هر موقعیتی که هستید با ستایش الله متعال و نیایش به درگاه او رابطه خودتون رو بتونید همه ما برقرار و مستحکم نگه بداریم و در سایه لطف او زندگی خودمون رو سپری کنیم. گفتیم که جامعترین الفاظ و جامعترین تعبیراتی که درش مفاهیم ستایش و نیایش وجود داره همون نصوص قرآن و سنت هست که الله متعال برامون از طریق نبی خودش انتقال داده تا ما هم او رو بشناسیم و هم در مقابل او انجام وظیفه کنیم و هم حقیقت خودمون رو بشناسیم، مقام و جایگاه او رو بدونیم و یادآور باشیم و از یاد نبریم و وظیفه خودمون رو در مقابل او بیاد داشته باشیم و ازش غافل نمونیم. الفاظ و نصوصی که در این برنامه مد نظرمون هست نمونه ای از دعای ابراهیمی در سوره بقره هست که قرآن کریم برامون آورده تا اینکه سمبولی از سمبول‌های هدایت که در ضمن وحی الهی برامون معرفی شده، یعنی حضرت ابراهیم، ببینیم چه دغدغه‌هایی داشت و با چه الفاظ و با چه مفاهیمی با پروردگار خودش راز و نیاز میکرد. ستایش او با چه الفاظی بود و نیایش او به چه طریقی صورت گرفت. و به تعبیر دیگه صراط و راه افرادی که الله متعال به اونها نعمت داده رو بهتر ببینیم و بشناسیم. الله متعال در سوره فاتحه که به ما آموزش داد که چطوری اون رو ستایش کنیم، چطوری ثنای اون رو بگیم، چطوری حمد اون رو بگیم، چطوری بزرگی اون رو یاد بکنیم و چه نیاز بنیادینی وجود داره که باید از او بخوایم. اون هدایت هست، راهنمایی هست، راه هدایتی که به اونها الله متعال نعمت داده و نمونه اونها ابراهیم هست. آیاتی را سوره بقره با هم نگاهی میندازیم که درش باز هم تعبیراتی از ستایش و نیایش ابراهیمی وجود داره و مفاهیم مهمی که باید دغدغه روز ما باشه، همانطوری که هدایت باید دغدغه روز ما باشه، همانطوری که پی بردن به حقیقت اشیا و حقیقت راه و مسیر باید دغدغه روز ما باشه و در هر رکعتی ما میگیم اهدنا الصراط المستقیم ببینیم چه امور دیگه ای باید فکر و ذهن ما رو با خودش مشغول داشته باشه. آیه 126 سوره بقره الله متعال فرماید که بیاد بیار و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله والیوم الاخر. ابراهیم وقتی که الله متعال اونو مأمور کرد که
خانواده خودش رو به یک نکته معینی که هیچ گونه جاذبه زندگی نداشت، هیچ گونه موقعیت اقتصادی و طبیعی درش وجود نداشت، به اونجا منتقل کنه، به جزیره عرب. در اون موقعیت خشک و بی آب و آبادی حضرت ابراهیم این دعا رو میکنه: قال ابراهیم رب اجعل هذا بلدا آمنا. پروردگارا این کشور رو، این منطقه رو، این مرز و بوم رو بلد آمنی قرار بده. ورزق اهله من الثمرات، از اینا رو بهره بده، اهل این منطقه رو، ساکنین این منطقه رو، از تولیدات مختلفی که روی زمین گذاشتی، از میوه های مختلفی گذاشتی. من آمن منهم بالله و الیوم الاخر، اون کسانی که ایمان به تو آوردن و ایمان به روز آخرت آوردند. قال و من کفر فامتعه قلیلا. الله متعال گفت که اون کسی که کفر هم ورزید، من به اونها هم بهره کمی خواهم داد. امتعه قلیلا ثم اضطره الى عذاب النار. بعد از اون رو به سمت عذاب آتشی سوق خواهم داد که اون بئس المصیر هست، بدترین نهایت به شمار میاد. به طور طبیعی انسان در زندگی خودش دو موضوع بهش نیازمند هست. اول آرامش هست، بعد آسایش هست. آرامش یا امنیت اگر نباشه، تمام نعمت ها هیچ هست. شما اگر در بهترین وضع اقتصادی باشید ولی خدای نکرده در موقعیت جنگی باشید، بمباران از روی سرتون باشه، خب طبیعتاً آسایش به دردتون نمیخوره. امنیت قبل از هر چیزی. بعد از اون میاد ورزق اهله من الثمرات، آسایش، امکانات زندگی. خب این هم دغدغه‌ای هست که همه داریم. آرامش داشتیم، امنیت باشه، خود به خود همه دنبال معیشت هستند. امنیت بعد معیشت. امنیت باشه معیشت نباشه، باز هم فقر هست، باز هم بیکاری هست، باز هم مشکلات اجتماعی هست. هر دو اینها نیاز انسان هست. ولی با وجود اینکه نیاز انسان ها هست و از الله متعال اینو میخوایم، الله متعال میگه که من این رو شرط نداشتم که امنیت و آسایش رو فقط به مؤمنین بدم، بلکه شاید به غیر مؤمنین هم بدم و میدم. قال من کفر فامتعه قلیلا، بهره‌مند میکنم حتی غیر مسلمان رو هم از آسایش آرامش. کشورهای غیر اسلامی هم شاید از این موضوع بهره‌مند باشن. ثم اضطره الى عذاب النار و بئس المصیر. بعد از این اون رو دچار و سوق میدم به عذاب آتشی که بدترین نهایت رو داره. یعنی باید عاقبت انسان مهم باشه، عاقبت داره انسان. طبیعی هست نیاز آرامش و آسایش، نیاز امنیت و معیشت طبیعی هست در انسان و اینو انسان میخواد، ولی معیار نیست. فکر نکنید که اون کسی که امنیت داشت، اون کسی که معیشت داشت، اون کسی که آرامش و آسایش داشت در این دنیا یعنی همه چی رو داره و سعادت اخروی هم به دست آورده. این معیار نیست. چون معیار نیست، دنباله آیات رو ببینید که در این مناجات یا در این ستایش و نیایش ابراهیم میگه و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اونگاه که ابراهیم دیوارهای کعبه رو بالا می آورد با اسماعیل 2 نفر
نه امکانات، خیلی با سختی و دشواری در اون گرما اون خانه رو دارن با امر الهی میسازن، میگن ربنا تقبل منا، پروردگار رو از ما بپذیر. اعمالمون در هر وضعیتی باشه اگر مورد قبول الهی قرار نگیره هیچ هست. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. آیا بهتون اطلاع بدم که زیانکارترین افراد، عمل کرده افراد در چه افرادی هست؟ اونایی که در دنیا اعمالشون ضایع شد. و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا، فکر میکنن که اونا کار خوب، خیلی کار ارزنده انجام دادن، ولی اعمالشون ضایع هست. ذره ریا کردن، منت گذاشتن، نفقشون ضایع شد، نمازشون رو درست نخوندن، با عجله خوندن، با ذهن آشفته و انشغال فکری خوندن، قلبشون به جای دیگه مرتبط بود. خب این نماز نیست، ذکر الهی نیست، که ذکر هر چیزی در ذکر الله نیست. اقیم الصلاة لذکر. فردا خودمون هم شرمنده خواهیم بود از کاری که انجام دادیم، از صدقه و انفاقی کردیم، از نمازی که خوندیم. ربنا تقبل منا. سعی و تلاشمون باید این باشه که کار رو درست انجام بدیم و از الله متعال مقبولیت عمل خودمون رو بخوایم که شایبه‌ای در این عمل قرار نده و کوتاهی‌های ما رو جبران بکنه، ضعف ما رو جبران بکنه و قبول بکنه. انک انت السمیع العلیم، شنوای آگاه تو هستی، میشنوی ندای بنده خودت رو، میبینی عمل کرده بنده خودت رو، هیچ چیز از تو مخفی نیست. اونچه که ما دعا میکنیم نه به خاطر این هست که خدا نمیدونه اونچه که در دل ما هست، اونچه که ما میگیم نه به خاطر این هست که خدا صدای ما رو بشنوه. خدا بدونی که ما حرف بزنیم صدای ما رو شنفته، میدونه، در دل ما خبر داره، آگاه هست. این اظهار فقر هست، این موضوع اظهار نیازمندی هست، اعتراف به ضعف بشری هست که ما عمل ما ضعیف هست. تو سمیع و علیم هستی، ما این ندا رو و این دست رو بلند نمی کنیم که به تو اطلاع بدیم بشنوی تو، که تو آگاه بشی. در ذات خودت سمیع هستی، در ذات خودت علیم هستی پروردگارا. ما این رو میگیم که به تو که ما ضعیف هستیم، ما ناتوان هستیم، عمل ما ارزش نداره، ما هیچ هستیم، ما نیازمند هستیم. ربنا واجعلنا مسلمین لك و من ذریتنا امة مسلمة لك. پروردگارا ما رو تسلیم شده امر خودت قرار بده. دغدغه هست، تسلیم هوا و هوس قرار نده، تسلیم اوضاع اجتماعی و عرف مردم قرار نده، تسلیم خودت و شریعت خودت قرار بده و از ذریه ما هم امت مسلمانی رو بساز. و ارنا مناسکنا، و ما راه عبودیت و راه عبادت خودت رو از طریق حج و از طرق مختلف ما یاد بده. و تب علینا، و ما رو ببخش، ما رو بیامرز. انک انت التواب الرحیم، بخشنده مهربان تو هستی. به بنده خودت تو برمیگردی، به بنده تائب خودت تو برمیگردی و جوابشو میدی. به بنده‌ای که به تو برگشت تو برمیگردی، تواب هستی. بنده تائب هست و تو تواب هستی. بنده به تو برمیگرده و تو مکرر بنده خودت رو جوابشو میدی و ارحم الراحمین هستی. ربنا وابعث فیهم رسولا منهم، پروردگارا در بینشون رسولی رو مقرر کن که یتلو علیهم آیاتک، آیات تو رو بر اینها تلاوت بکنه، یاد آور بشه
حقایقی که باید در زندگی بدونن و یعلمهم الکتاب، به وظایفشون رو بهشون آموزش بده، دلایل رو بهشون بگه و وظایف رو بهشون معرفی کنه، بهشون حدود الهی رو بگه، حد حلال حرام رو بگه، باید و نباید ها رو معرفی کنه. و الحکمه، و عملکرد مطابق با حکمت رو بهشون یاد بده. تئوری معلومات به دست آوردن غیر از این هست که عملا انسان کاری رو بتونه انجام بده. خیلی ها میخوان نیکی بکنن ولی نیکی کردن، سلیقه نیکی کردن رو ندارن. خیلی ها میخوان محبت بکنن ولی سلیقه محبت کردن رو ندارن. خیلی ها میخوان صله رحم بکنن ولی توفیق به دستشون نمیاد و سلیقه ندارن. وقتی که الله متعال حکمت رو به انسان آموزش داد، یعنی که عملا راههای محبت کردن رو یاد داده، یعنی عملا راههای ابراز صله رحم کردن رو یاد داده، یعنی عملا راههای ارتباط سالم برقرار کردن رو یاد داده. نعمت بسیار بزرگی هست. وظیفه شناسی که حد و حدود و باید و نباید ها هست کافی نیست. خیلی ها میدونن وظیفهشون این است که باید مهربان باشن ولی مهربانی کردن رو نمیدونن. خیلی ها میدونن که باید صله رحم رو برقرار کنن ولی عملا نمیدونن که چطوری صله رحم رو باید برقرار کرد. توفیق دستشون نمیاد. سلیقه این کار رو و عملی کردن این وظایف رو تو ما آموزش بده از طریق نبی که میفرستی، انک انت العزیز الحکیم. حاکمی حکیم، حاکم مطلق حکیم تو هستی که حکمت رو به ما انتقال میدی. مالکیت مطلق جهان در دست تو هست که به ما اون چی که باید بدونیم رو میدونی، آموزش میدی. باز هم بگیم که ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. پروردگارا از ما بپذیر. اون چی که انجام میدیم ولی در واقع اون چی که در خور شأن تو نیست، تو هست، رو نمیتونیم انجام بدیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.